بینی ظریف و کشیده و نوک‌تیز که آرزوی خیلی ها هستش. امروز میخوایم یه سری تمرینات خیلی مفید با هم دیگه داشته باشیم که کمک میکنه بینیمون هم ظریف‌تر بشه، قلمی بشه و هم کشیده و نوک‌تیز بشه. منتها طبق این کامنت دوستمون و سوالی که دارن بعد اینو خدمتتون بگم که بینی‌هایی که خیلی گوشتی و بسیار بزرگ هستن ممکنه که با اینجور تمرینا خیلی به نتیجه ایدئالی نرسن، ولی میتونید 1 ماه 1 روز در میون با این ویدیو تمرین داشته باشید و ببینید که چه نتایجی برای شما داره. ضمن اینکه فشار دستتون هم نباید خیلی زیاد باشه که بیشتر باعث تورم بینیتون نشه. برای اینکه تمرینمون رو شروع کنیم از یک کرم میتونیم استفاده بکنیم. من دارم از کرم آبرسان سمارت تراست استفاده میکنم. دستتون رو چرب میکنین روی صورتتون، قسمت بینی میذارین، همین محدوده رو چرب بکنین کافیه. خب تمرین اول به این شکلی که 2 اشاره ها رو میذاریم طرفین بینی. اینا نقاط M2 هستن اصطلاحاً. اینو فشار بدید، یعنی انگار یه پونز رو دارید فرو میکنید. به این شکل فشار میدیم و بعد لب بالا رو به داخل میکشیم و گوشه های دهان به سمت بالا به این شکل. 5 شماره مکس کردم، دوباره تکرار میکنم. و راند سوم. مرسی. این تمرین اول بود. تمرین بعدی همین نقاط رو میخوایم که ماساژ بدیم. در واقع ماساژ نقاط انرژی محسوب میشه که نقاط M2 رو میخوایم کار کنیم. ببینید من گوشه دهان رو بالا نگه میدارم به این شکل. جهتش مهمه. به سمت بالا و بیرون. 3 4 5 6 7 8 9 و 10. دیدین من در جا دایره زدم. دوباره دستم رو چرب کردم. هر جا دیدین که نیاز دارید شارژ کنید حتما این کار رو انجام میدید. دوباره 2 اشاره ها رو میذاریم طرفه و شروع میکنیم به این شکل دایره زدن و حرکت کردن. میبینید میام تا بالا. 2 گوشه دهان بالا باشه. 3 4 و 5. مرسی. میخوام انگشتاتون رو بذارین روی پل بینی، استخوان پل بینی که این محدوده میشه و بعد میخوام فقط یه حالت درجا اینو جلو عقب بکنیم و تنفس کاملا جاری داشته باشیم. با هم انجام میدیم. 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 و 5. حالا 2 اشاره هاتون رو میارین و میخوایم که با 2 اشاره ها بینیمون رو به این شکل پینچ کنیم. پینچ یعنی همون پانچ کردن، همون ژاگه زدن که اصطلاح فرانسویشه، یعنی میشگون گرفتن. ببینید به این شکل. 1 2 3 4 5 استراحت. دوباره 1 2 3 4 5 گوشه های دهان بالا. 1 2 3 4 و 5. برای تمرین بعدی اون دستی که راحت ترین، مثلا اگه راست دستین یا چپ دست، اشاره و شست رو آماده میکنیم و همون پینچ با کشش و به این شکل. ببینید 1 2 3 4 5 گوشه دهان بالا. 1 2 3 4 5 و یه دور دیگه. 1 2 3 4 و 5. حالا برای اینکه مجاری بینی شما باز بشه و تنفس بهتری رو انجام بدید که حتی به فرم بینی شما هم کمک میکنه، میخوایم که ابتدایی سوراخ بینی رو ببندیم. از سوراخ چپ نفس میکشیم. میتونید چشماتون هم ببندید. 3 4 5 6 7 8 9 و 10 که در واقع روی کانال ایدا بیشتر کار کردیم. حالا میریم برای سمت دیگه که کانال پینگالا رو بیشتر فعال میکنیم. 1 2 3 4
5 6 7 8 9 و 10. با یه دستتون یه سمت بینی رو نگه دارید، نه اینکه بینی کج بشه ها، فقط اینو انگار مماس کردید. بعد قلاب اشاره دست دیگه‌تون که قشنگ چربش کردین باهاش شروع میکنید به این شکل دایره زدن و حرکت کردن. 1 2 3 4 و 5. حالا جای دستتون رو عوض میکنید به این شکل. 1 2 3 4 و 5. از اینکه بریم سراغ تمرین بعدیمون، براتون یه جلسه کامل کلاس یوگای صورت رو اینجا میگذاریم. لینکش هم توی دیسکریپشن قرار میدیم که تمرین داشته باشید، آشنا بشید با کلاس یوگای صورتمون. ضمن اینکه اگه درخواستی هم دارین، ویدئویی میخواین، حتما تو کامنت ها برای ما بنویسید که براتون تهیه کنیم. اگر هم میخواین که تو کلاس آنلاین یوگای صورت ثبت نام کنید، به دایرکت پیج اینستاگرام yoga.shadi پیام بدید و ما راهنماییتون میکنیم. خب برای این تمرین 2 تا قلابا رو میاریم، 2 تا اشاره ها رو قلاب میکنیم و به این شکل میخوام به داخل فشار بدیم، رها کنیم. گوشه های دهان بالا. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. مرسی. دوباره گوشه های دهان بالا. این یکی از تمرین‌های خیلی مهم در یوگای صورت هست. ببینید به این شکل. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. بیاریدش تا بالا قشنگ. این برای سر بالا کردن بینیتون هم خیلی مفید هستش. 4 تا انگشت لازم داریم برای این تمرین، اشاره میانی راست و اشاره میانی چپ. به این شکل میخوام پرتاب بکنید. ببینید از پایین میام بالا به طرف نوک بینی و پرتاب. 2 3 4 5 استراحت. دوباره 1 2 3 4 5 و یه رانده دیگه. 1 2 3 4 و 5. برای تمرین بعدی 60 و اشاره. یه دستتون که راحت ترین رو میارین به این شکل. ببرید 1 2 3 4 5. دوباره حالا میتونید جای دست رو عوض کنین. 1 2 3 4 5 و 1 2 3 4 و 5. کاری که الان میخوایم بکنیم خیلی حائز اهمیت هستش در ماساژ و یوگای صورت. تپینگ میخوایم بکنیم. این نواحی که تا الان کار کردیم و یه تپینگ ماساژ انجام میدیم. خیلی خوب خون رسانی رو میتونیم توی این نواحی تشدید بکنیم. خودش جنبه ریلیز یا رهاسازی داره بعد از این سری تمریناتی که تا این لحظه داشتیم، که بعد بریم سراغ ادامه تمریناتمون. قبل از اینکه بریم سراغ تمرین بعدیمون، براتون یک ویدیوی 1 ساعته داریم. هولوش 1 ساعت هستش و تمام 0 تا 100 یوگای صورت رو من اونجا با تمام نکاتش توضیح دادم. حتما این ویدیو رو مشاهده بکنید. خب ببینید برای این تمرین میخوام شست برعکستون بذارید زیر رأس ابرو و اینو فقط فشار بدید. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. حالا میخوام لبهاتون رو به شکل مشک، مثلا دیدیم مشک دوغ رو عشایر چجوری حرکت میدن، به راست و چپ حرکت بدیم و این تأثیر جالبی روی بینی شما میذاره. با هم انجام میدیم. این 5 تا بود. بریم 5 تای دوم و 5 تای سوم. حتما ضربه بزنید بعد از این تمرین. تو این تمرین دوباره 2 تا قلاباتون رو میارید روی M2 میذارید و به داخل فشار میدید، رها میکنید. 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 و 5. یه ویدیو هم براتون اینجا میگذاریم قبل از انجام تمرین. اگه میخواین 15 سال جوان‌تر بشید حتما باهاش تمرین داشته باشید. خب 2 تا اشاره ها رو میذاریم بالا و خیلی آروم رو به پایین دایره میزنیم. چرا تاکید میکنم که خیلی آروم؟ چون دارین از بالا به پایین حرکت میدین. اما برای درناژ لنفاوی و فرمدهی بینی شما این تمرین خیلی
مفید هستش. 4 و 5. خب میرسیم به تمرین پایانی. حتما خوب دستتون رو چک کنید که چرب باشه. 4 تا انگشتا رو قشنگ چرب کنید داخلش رو. با دست راستم سمت چپ بینی، ببینید سمت مخالف رو آروم به طرف بالا میکشم و بعد با دست چپم سمت راست رو 1 2 2 3 گوشه دهان بالا 4 5 6 7 8 9 و 10 مرسی. میتونید باز هم تپینگ انجام بدید و برای اونایی که خط خرگوشی دارین روی بینیتون یه ویدیوی خیلی مفید میگذاریم. شاد و سلامت باشید.